زن داداش میدونین چرا بهتون زنگ زدم و زحمت دادم؟ میخواستم داستان جالب شوهرتون رو براتون تعریف کنم. چه داستانی؟ داستان خیلی جالبیه. شوهرتون بهم گفت که چطور از حنا به الینا تبدیل شدین، چطور بین اون دوتا قرار گرفتین و چطور اونو تو دام خودتون انداختین. و بعد علی و الینا با هم ازدواج کردن و این قسمت تراژدیش بود. و بعدش هم که دیگه علی الینا رو طلاق داد و غیره و غیره و غیره. پس این چیزا رو گفت. آره تهمتای خیلی خوبی بهتون زد. اشکال نداره، من به این تهمت عادت دارم. بی خیالش، من که حرفاشو باور نکردم. نمیدونم چرا هر کی از را میرسه میخواد منو اذیت کنه. مامان بیوم با چه سختی منو تربیت کرد، منو فرستاد مدرسه، منو به یه خانواده بزرگ داد که دخترش زندگی راحتی داشته باشه. از کجا میدونست که دخترش اونجا یه روز خوشم نمیبینه؟ ببینید زن داداش، من همیشه کنارتون هستم، همیشه. فقط منتظر تعیین. وایسا عزیزم، وایسا. از صبح دارم بهت زنگ میزنم. کجا بودی؟ خب کی گفت زنگ بزنی؟ که اینطور دوباره من مقصر شدم. باشه، پس من میرم پیش شهزاد و همه چی رو براش تعریف میکنم که من و حنا از زمان دانشگاه با هم رابطه خیلی خوبی داریم. خب برو دیگه، معطل نکن. چرا فقط تهدیدم میکنی؟ من خودم دیگه باهاش نمیمونم. چه خبر شده؟ امروز خیلی شجاع و نترس شدی. مگه کیو دیدی؟ تو کارتو بگو. ای بابا، بازم لازمه بگم کارم چیه ها؟ اون کاری که ازم میخوای و دیگه انجامش نمیده. پس باشه، من فردا میرم پیش شهزاد و همه چی رو بهش میگم که چطور الینای بیچاره رو توسط من تهدید میکردی. چرت و پرتاتو تموم کن. چرت و پرتم در یه صورت تموم میشه. فردا ساعت 10 منتظر تماستم. حداقل 100,000 تا میخوام. خداحافظ.